به نام یاد خدا خوش آمدید به افغان اکادمی به ادامه دروس لایو وایر که ما بخش آپلودینگ ایمیج خواندیم که چطور میتونیم یک ایمیج را آپلود کنیم. امروز می بخش لاگین میخوانیم که توسط لایو وایر چطور میتونیم یک لاگین پیج جور کنیم و یوزر را لاگین کنیم و یا هم اتنتیکیت کنیم. خب ما این قسمت دو لینک جور کردیم که یکی لینک لاگین است و یکی لینک رجیستریشن. اگر در کد ما بیاییم در قسمت ریسورسز، در ویوز، در قسمت کامپوننتس و در قسمت app.build.php که لیاوت ما از در قسمت ببینید ما یک لاگین جور کردیم و یک رجیستریشن جور کردیم و لینکش /لاگین و /رجیستریشن گرفتیم. اگر در قسمت راوتس بیایم در قسمت شما میبینید که راوت های موجود نیست. اولین کاری که میکنیم میایم یک کامپوننت به خاطر لاگین جور میکنیم. نوشته میکنیم که php artisan make livewire، بعد از اون نامش میمونیم که لاگین. وقتی که ایره انتر کنیم بر ما در قسمت لایووایر ایجا بر ما یک لاگین جور میکنه که .blade.php هست و همچنان در قسمت اپ اگر بیاییم در قسمت لایووایر در قسمت login.php بر ما یک کامپوننت جور میکنه. خب من قسمت یک فرم دیزاین میکنم. من یک فرم قبلا دیزاین کرده بودم اون فرم چی میکنم ایجا پیست میکنم و میایم در قسمت web.php و ایجا یک راوت جور میکنیم، راوت get و نامش میمونیم /login که ای چی میشه با کجا میره به لاگین لایووایر کامپوننت کلاسش. خب حالا میبینیم کی کار میکنه یعنی میم بالای لاگین کلیک میکنیم ببینین بر ما چی شد، همون ساین این پیج بر ما آورد. در قسمت login.blade.php اگر بیایم اینجا ببینید ایمیل است، پاسورد است و بتن سابمیت هست که وقتی کلیک میشه ای باید چی شود؟ ساین این شود. خب در قسمت خود لاگین کامپوننت ما میایم اینجا چی میکنیم که وریبل های پابلیک ایمیل و پابلیک پاسورد جور میکنیم. خب بعد از اون ما میتونیم کی را ولیدیت کنم که protected rules ایمیل required و پاسورد هم required گرفتیم و یک من برش دادیم که کمتر از 6 کرکتر نباشه. خب میایم قسمت در قسمت خود اینپوت ما و اینجا برش میگیم وایر و بعد از اینجا برش میگیم مدل و ایکوال به ایمیل و این قسمت برش میگیم که وایر مدل و اینجا مساوی میکنیم به پاسورد. خب اینجا باید یک فرم هم جور کنیم که وقتی سابمیت میشه همون فرم سابمیت شود. اول میایم قسمت یک استور و یا هم لاگین جور میکنیم. اینجا نوشته میکنیم که public فانکشن لاگین و بعد از او اولین کار که میکنیم اینجا چی میکنیم ولیدیت میکنیم و بعد از او یک دایدمپ میکنیم میگیم لاگین. خب میایم در قسمت لاگین و اینجا چی میکنیم یک فرم جور میکنیم فرم و اینمی تمام کد ما که از در داخل فرم میگیریم یعنی اینپوت های خود در داخل فرم میگیریم و اینجا میگم که وایر وقتی که ایچی شد وایر سابمیت شد ای برای با لاگین. با خاطر از اینکه من ایرورهای از این ببینم که آیا ایرورش میه یا نمیه اینجا میگم که اد ایرور و بعد از اون نامش میمانم که ایمیل و در قسمت میتونم بگیرم یک پی تگ و در داخل از این آن اون مسیج شد نشان بتونم و ایجا برش میتونیم یک کلاس بگیرم، یک کلاس برش میگیم که تکست دنجر و می کارم من میتونم با چی کنم با پاسورد هم انجام بتونم و ایجا برش بگیم که پاسورد. خب حالا میایم بالای بتن لاگین کلیک میکنیم ببینید نوشته است که ایمیل فیلد is required و پاسورد فیلد is required. به این معنی که فرم ما سابمیت شد و دیتای ما ولیدیشن شد. خب حالا باز میایم در قسمت لاگین کامپوننتش و اینجا چی میکنیم همون لاجیکی که به خاطر لاگین کردن استفاده میکنیم او را نوشته میکنیم. به خاطر لاگین کردن ما نوشته میکنیم که if auth و بعد از اون نوشته میکنیم attempt و بعد از اون چی میکنیم که تمام چیزهای ما را در یک اری نوشته میکنیم. من از کوپایلت استفاده میکنم، از کوپایلت گیت هاب اتوماتیکلی در نوشتن
کد بر ما کمک میکنه. به خاطر وقتی که من تپ میزنم تمام چیزا رو خودش نوشته میکنه. در قسمت وقتی که اتمپت میگین برش اونمو ایمیل و پاسورد شما در چی میتین؟ در خود ایمیل، یعنی ایمیل پاسورد برش میتین و ایچ میکنه اتوماتیکلی اونمو ایمیل و پاسورد چک میکنه که آیا اینمی با می ایمیل و پاسورد کدام یوزر هست و یا هم نیست. اگر بود بعد از او return redirect to slash یعنی هوم پیج ما که هسته با او بره. خب اینجا میگیم اگر یوزر لاگین نشد در اون صورت میتونیم که برش بگیم یک ایرر و بگیم invalid email and password. خب حالا میتونیم که اینمی ایرر ایجا به یوزر نشان بدیم که اگر یوزر لاگین نشد در قسمت بر ما یک ایرر نشان بده. خب میتونم کوره در کجا بگیرم؟ میشه که اینجا بگیریم، میتونیم اینجا برش نوشته کنیم که if در قسمت بگیم که سیژن ما اگر داشت هست سیژن ما هست و اینجا برش میگیم که چی بود اینجا. اگر ببینیم در قسمت لاگین اینجا به نام ایرر بود. امی ایرر اگر بود در داخلش اینجا میگیم که end if و در قسمت میگیم یک پی تگ و برش میگیم که اونمو مسیجی که در داخل این سیژن هست که سیژن و در داخلش میگیم که ایرر، اینمی ایرر بر ما نشان بده و اینجا برش یک کلاس میتونم نوشته میکنم که text و اینجا میگیم که danger. خب حالا میبینیم اگر من اینجا یک ایمیل بتونم مثلا ایمیل و admin.com و اینجا برش یک پاسورد میتونم، حالا ببینید نوشته است که invalid email or password. خب حالا میبینیم در دیتابیس ما این قسمت قبلا یک یوزر کرییت کردیم که admin.com و پاسوردشون پاسورد است. میریم حالا ایره ترای میکنیم، ایره پاک میکنم admin.com میکنم و ایره هم نوشته میکنم پاسورد و بالای لاگین کلیک میکنم. ببینید مجرد که لاگین شد اتوماتیکلی مرا به صفحه کجا آورد؟ به صفحه هوم پیج ما، یعنی ریدایرکت به صفحه اصلی ما. خب حالا چطور بفهمیم که یوزر لاگین هست یا نه؟ ببینید اینجا دو بتن داریم. ما این کار میکنیم وقتی که سر از این دو بتن بود چی شود که وقتی که یوزر لاگین شد این هایت شود دیگه. میام در قسمت خود app.build.php اینی بتن های ما که هست اینجا میگم که اینجا نوشته میکنیم add guest به این معنی که وقتی یوزر لاگ اوت بود guest میباشه، وقتی که لاگین بود به این معنی که authenticated است. اگر یوزر لاگین نبود در اون صورت بر من این لینک ها را نشان بده. حالا ببینین اون لینک ها از بین رفت، درست؟ و جاش میتونیم که اینجا بگیم که یک لینک بر ما جور کو از چی لاگ اوت که وقتی یوزر لاگین شد اینجا برش باشه با جاش لاگ اوت، درست است؟ اینجا برش پس اون جور میکنیم که این فقط در صورت نشان بده که اد به این معنی که یوزر چی از لاگین هست. حالا ببینین این قسمت بر ما لاگ اوت نشان داد، یعنی به این معنی که یوزر ما آل لاگین. خب این کار کردیم. اگر ما بخوایم که یوزر رو پس لاگ اوت کنم اینجا میایم چی میکنیم که با جایزی میتونم یک بتن میگیرم و یا هم میتونم که یک لاگ اوت کامپوننت جور کنم. اگر بیایم اینجا نوشته کنیم که php artisan make livewire و اینجا برش بگیم که لاگ اوت و اینجا انتر کنیم و بیایم در قسمت ببینین اینجا لاگ اوت داریم. میایم لاگ اوت کامپوننت جور شد و اینجا میگم یک public فانکشن لاگ اوت و اینجا میگم که یوزر لاگ اوت کو و ریدایرکت کو به کجا؟ به لاگین. آت لاگ اوت، این آت لاگ اوت چی میکنه که یوزر لاگ اوت میکنه و ریترن ریدایرکت تو لاگین و یوزر پس چی میکنه؟ ریدایرکت میکنیم به صفحه لاگین. خب حالا ما میتونم چی کنم که بیایم برش بگویم وقتی که سر این بتن کلیک شد اینجا میایم در خود لاگ اوت کامپوننت اینجا یک بتن جور میکنم و یا هم ای تگ نوشته میکنیم که دیزاین ما خراب نشه. ببینید اینجا یکی از در ای تگ است، یعنی ای تگ مکمل از اینجا میگیرم کات میکنم و میارم در قسمت و اینجا چی میکنم؟ پیستش میکنم و اچرف از دور میکنم میگم wire dot click dot preventش کن، یعنی با جای نبرش و اینجا برش کال میکنیم اونمو فانکشن لاگ اوت و اینجا میگیم که add wire و برش میگیم که لاگ اوت بر ما اینجا نشون بده. ببینین هیچ تغییری نکرد، بتن لاگ اوت ما هست. وقتی که من سرش کلیک میکنم ببینین ما چی شدیم؟
لاگ اوت شدیم و به صفحه ساین این آمدیم. خب حالا من میتونم ادمین چی کنم؟ لاگین کنم دوباره و اینجا لاگین. ببینین یوزر چی شد؟ لاگین شد. خب اگر حالا ما بخوایم که تنها یوزر که لاگین هست پست ببینه، وقتی که یوزر لاگ اوت نیست باید پست نبینه. شما این کار توسط اونمو چیزهایی که ما در لاراول داشته میتونیم بکنیم. اگر در web.php برین و در قسمت ببینین پست است، اینجا فقط برش چی میکنین؟ یک میدلویر میتین، میدلویر و اینجا آد. درست است؟ حالا ببینین اگر ما در پست بیایم ببینین اینجا راوت گفته undefined است، به این خاطر باید به اینی راوت ما یک نیم بتیم، یک نیم برش بتیم که نیمش باید لاگین. اگر حالی را رفرش کنیم ببینین اتوماتیکلی مرا به صفحه لاگین میاره. وقتی که در پست یک کس کلیک کنه او اتوماتیکلی به صفحه چی میاره؟ لاگین میاره که تو باید لاگین باشی که تا پست اکسس کنی. اینجا برش نام دادیم به خاطر ایرر که بود از بین رفت. خب میایم چی میکنیم که در قسمت آت ما و اینجا اینی پست ما که هست را هم هاید میکنیم، میگیم آت کسی که لاگین بود فقط بتونه اینی پست لینک شه ببینه. ببینین او هم از بین رفت. خب میایم دوباره لاگین میشیم admin@me.com و اینجا پسورد و لاگین. ببینین قسمت پست ما آمد و یوزر میتونه چی کنه؟ پست را کرییت کنه، ادیت کنه، دیلیت کنه و تمام کار. این شد از اتنتیکیشن خود لایووایر که شما چطور میتونین اتنتیکیت کنین یک یوزر که تمام لاگین چگونه جور میشه و کرییت میشه و یوزر میتونه که لاگین شه. هر راوتر که شما میخواین که اتنتیکیت شه فقط میدلویر آت میتین و یا هم گروپ برش میگیرین و میدلویر آت برش میتین و تمام چیزایتون در داخل اون گروپ میگیرین. یک سوال دیگه اینجا هست که اگر من دو لیاوت داشته باشم، هدف از دو لیاوت است که اگر من اینجا لاگ اوت شوم ما اینجا یک لیاوت جداگانه داشته باشیم، این لیاوت داشته باشم. اما وقتی که من لاگین میشم مثلا توسط یوزر من چی میشم؟ لاگین میشم، به خاطر پست ما یک لیاوت دیگه باشه، یعنی یک ادمین پنل اینجا باشه که من بتونم یک ادمین پنل اینجا داشته باشم. خب او طریقش آسان است. شما به خاطر از که اگر بیاین در قسمت ریسورسز، ویوز، کامپوننتس و اینجا لیاوت ببینین app.blade.php ما در قسمت اپ، در قسمت کانفیگ، در اپ نه در کانفیگ، در لایووایر اگر اینجا بیاین در اون قسمت در اول گفتیم که لیاوت ما در کامپوننتس لیاوت اپ است، یعنی این لیاوت اصلی ماست. لیاوت اصلی ما این لیاوت است. اگر ما میخوایم به خاطر ادمین خود یک لیاوت دیگه جور کنیم میتونم اینجا در فولدر لیاوت یک دانه به نام admin.blade.php جور کنم. درست است؟ میتونم اینو بیایم کلش کپی بگیرم و اینجا چی کنم؟ پیستش کنم. درست؟ و میتونم چی کنم که به خاطر از اینکه وقت کم ضایع کنم به خاطر من کپی و پیست کردم میتونم این نویگیشن مکمل از اینجا پاک کنم و فقط سلات اینجا بانم. فقط سلات هم میمانم به خاطر از اینکه بفهمیم که دیفرنت خود فرانت اند و بک اند ما و یا هم ادمین پنل ما و فرانت اند ما متفاوت است. خب حالا ما چطور میتونیم از این ادمین لیاوت ادمین به خاطر کامپوننت پست ما استفاده کنیم؟ اینجا ببینید کامپوننت پست ما چون که پست یک ادمین پست میکنه ما میخوایم یک لیاوت مختلف استفاده کنیم. اگر شما در داکومنتیشن لایووایر بیاین و در قسمت کامپوننتس بیاین در این قسمت اگر ببینین گفته که شما میتونین از این طریقه استفاده کنین، یعنی بالای رندر. اینجا اگر بیایم در پست لیاوت ما در بالای رندر شما میتونین که اینه میره نوشته کنین لیاوتتان استفاده کنین و یا همیشه که در خود کامپوننت در قسمت بالایش در این قسمت نوشته کنین که از کدام کامپوننت استفاده کنه و همچنان میتونین که از این طریقه هم استفاده کنین که ما میایم از این طریقه استفاده میکنم. در قسمتی که رندر داریم اینجا رندر است و اینجا ما اینه می پیست میکنم و از ما را که لیاوت ماست او در components components.layout.app هستن. خب میبینیم آنه رفرش میکنم. اگر ما بیایم در قسمت posts و این رفرش کنم این ادمین هست
و این رفرش میکنیم ببینین آل پست ما هیچ لیاوت نداره، یعنی لیاوتش از بین رفت. اگر ما بخوایم که یک داشبورد را نشان بدم، یک داشبورد را دیزاینش رو چیز کنم، اینمی کرییت پست ما در داخل یک داشبورد شو میشه. یعنی این لیاوت ادمین ما شد و این هم لیاوت فرانت اند ما که یوزر بتونه که وبسایت فرانت اند و بک اند و یا هم ادمین یو آیش جدا باشه. شما میتونید که از این طریقه استفاده کنین که فقط لیاوتش میگین که از کدام لیاوت استفاده کنه. خب درس امروزی ما به اینجا به پایان میرسه. وقت خوش داشته باشین. خدا حافظ.